مارول بازی تمام شد، در این مارول بین سریالاش حدود 2 هفته بهت استراحت میده. اگه تریلری نیاد باز شروع میکنه. وات ایف چی میشد اگر؟ سریال جدید انیمیشنی مارول شبکه دیزنی پلاسه. اینجا بررسی میکنیم که آیا مثل لوکی و واندا میتونه برای مارول موفقیت بیاره و آیا شما باید ببینیدش یا نه. سریال 3 قسمتش اومده و قرار 9 قسمت باشه و همونطور که اسمش پیداست احتمالات دنیای مارول رو بررسی میکنه. یعنی هر اتفاق کوچیک میتونه ریالیتی و یونیورس خودش رو بسازه که با اون یونیورسی که تو فیلمای مارول دیدیم متفاوته. همون کاراکترها تو محیط و داستانی کاملا متفاوت. هر قسمت سریال داستان کاملا جدید رو دنبال میکنه که با قسمت‌های دیگه متفاوت، یعنی قسمت 1 با قسمت 2 و 3 داستانه متفاوتی داره. هنوز رسما تایید نشده که داستان این قسمت‌ها قرار به هم وصل شه، ولی کاملا احتمالش هست که این کارو بکنن یه اونجرز جدیدم شکل بگیره. مارول واقعا داره با این کانسپت مولتیورس بازی میکنه دیگه، آل این رفته توش دیگه، کار از کار گذشته. راوی انیمیشن کاراکتر واچره که صداگذاریش جفری رایت انجام میده. به نظرم انتخاب مناسبیه به خاطر صدا و لحن خاصی که داره. جفری رایت وارد دنیای کمیک شده، قرار نقش کمیسر گوردون تو بتمن 22 رابرت پاتینسون هم بازی کنه. در مقابل بازیگرایی که هم تو دی سی هستن هم تو مارول چه حسی دارید؟ من میتونم بگم اوکی نیستم که یه بازیگر بزرگ تو هر دو تا کمپانی باشه، ولی در حد کاراکتر واچر که حتی صورتش معلوم نیست فقط صداشه اوکی ام. یه اتفاق بزرگی که داره میفته، نقش کریستیان بیل تو فیلم تور بعدیه که اولین باره یکی کسی که بتمن رو بازی کرده قرار بیاد تو مارول. قسمت اول در مورد اینه که چی میشد اگه یه آدم دیگه غیر استیو راجرز سوپر سرومو میزد. تو این داستان زن استیو راجرز یا معشوقش سرومو میزنه که دیگه نمیشه کاپیتان آمریکا، میشه کاپیتان کارتر، و چون انگلیسیه سپر و پرچم و همیشه هم بریتانیا. داستان قسمت اول هم داستان کلاسیک اوریجین استوری استیو راجرزه که نازی ها دنبال تسوراکن، ایجنت کارتر میره باشون به جنگه، بازم آلمانی کشی را میفته. تعداد فیلم ها و گیم ها و میدیا هایی که توش آلمانی ها به عنوان دشمنت کشته میشن از دستم در اومده. نظرم صداگذاری عالیه، انیمیشن ها عالیان، انیمیشن ها در حدی خوبن که اسم میکنم مارول وارد اون رینگ انیمیشنی کرده که دی سی تقریبا توش بیرقیب بود. دی سی فستیوالی انیمیشن های خوب تو 10 سال اخیر داده، مثل دارک نایت ریترنز، مثل کیلینگ جوک. مارول تا الان آف بود رسما. اما الان من میگم یه انیمیشن کامیکی مارول معرفی کنم، من واتیف رو معرفی میکنم. شروع خوبی بود، قسمت اول لذت بردم، به نظرم ریتم خوبی داشت، انگار داری کامیک نگاه میکنی رسما. یه کار هنریه قشنگ، معلوم هنرمندای زیادی برای فریم به فریم این سریال زحمت کشیدن و این خودشو نشون میده که جای قدردانی داره. قسمت اول تنها جایی که برام خارج میزد اون سرهنگه بود که نماد سکسیزم اون زمانه، که با اینکه ایجنت کارتر سرومو زده، خودشو قربانی کرده، قوی شده، اصلا نظامی وسط جنگه، بازم سرهنگه بهش اعتماد نمیکرد چون فکر کنم زنه. یعنی انتظار داشتم قسمتی که دیزنی بسازه در مورد کاپیتان آمریکا زن باشه اجندای سیستمو داشته باشه. اوکی اما این قضیه احساس کنم زیاد کشش دادم. احتمالا در آینده بیشتر ایجنت کارتر رو ببینیم. داستان اینجا تموم نشد، دوست دارم خارج از محیط جنگ با نازیا ببینمش، تو دوران مدرن ببینمش. در کل شروع خوبی بود، اپیزود خوبی بود، تایم خوبی داشتم. قسمت دوم میکسی از گاردین آف دی گالاکسی و بلک پنتر به علاوه تانوس. وجود تانوس حسابی سورپرایز هم کرد. داستان اینه که همون تیم گاردین میان کره زمین دنبال پیتر استارلورد، از واکاندا آدم اشتباهو میبرن، تیچلای بچه رو برمیدارن میبرن، مشخصا قبل بلک پنتر شدنش، قبل اینکه قدرت بلک پنتر رو به دست بیاره. خب هیچ وقت بلک پنتر نشده، یه سلبریتی کهکشانیه مثل رابین هود. موضوع کلی این قسمت در مورد دزدیه، میرن دزدی کنن ولی حس دزدی نمیده. یکم مشکل ریتم داره، مثل قسمت اول زیاد روند نیست، با یه سری کاراکترها مشکل منطقی دارم. مثلا تانوس چی شده دقیقاً؟ با حرف زدن آدم خوبی شده؟ سلام من تانوسم، میخوام با یه بشکن زدن نصف زندگی تو یونیورس رو از بین ببرم. آقای تانوس نکن حالا. باشه. یعنی دو تا اتفاقی که تو این قسمت افتاد خیلی اوت بود. یکی اینکه اینا اومدن یه آدم کاملا رندوم و واکاندا برداشتن به جای استالورد. یکی اینکه تانوس آدم خوبیه ولی دلیل خاصی واسه این خوب بودنش نیاوردن. ولی این قسمت همشم بد نیست، کولنس خودش رو داره، اکشن آخرش خوبه، استایل کالکتور رو دوست داشتم. خیلی برام جالب بود که خود چدویک بوزمن مرحوم صداشو رو کاراکتر خودش گذاشته، صدا واقعی خودشه. چون رفت که تبدیل بشه به یکی از بزرگترین بازیگرای آفریقای آمریکایی دنیا. برای این بیشتر دوست داشتم رشدش رو ببینم، چون احساس می‌کنم کاراکترش با یکی مثل ویل اسمیت متفاوت بود، کمتر کامرشال و تبلیغاتی بود. ولی خب آخرم این اپیزود تقدیم کردم به چادویک بوزمن که حرکت قشنگی بود. اتفاق جالب دیگه هم که افتاد اینه که استالور تو یونیورس ما هی بعد خودش رو مارکت کنه، خودش بگه من خفنم، ولی تو این یونیورس استالور سلبریتی کهکشانی، کاراکتر خیلی افتاده و رابین هودواری داره. در کل فکر می‌کنم این قسمت
زیادی کارتونی بود، عمق زیادی نداشت، تنوس و بیخودی حروم کردن، در کنار اون لحظات خوبی هم داشت که ارزش دیدن داره. قسمت 3 جایی که احساس کردم اوکی قضیه داره جدی میشه. زمان داستان اولوش آیرون من 3 یه آدمی شروع کرده داره کاندیداهای اونجرز و قبل اینکه اونجرز تشکیل بشه میکشه. این داستان خیلی برام جالب بود، خیلی تعلیق خوبی داشت. میگفتم کی داره دست به این قتلا میزنه؟ کی اینقدر قویه که میتونه این سوپر هیرو رو بکشه؟ خیلی هم کاراکتر داره آیرون من، از هالک، از نیک فیوری، از هاکای، از تور خوشتیپ، از اسکارلت غیر اسکارلت، از اونجرز کوچیکیه این اپیزود واسه خوده. اسکارلت جوانسون تنها کاراکتر اصلی این سریاله که صدای کاراکتر خودش رو خودش نذاشته. اسکارلت با دیزنی به مشکل خورده. دیزنی پولی که قول داده بوده برای بلک ویدو به اسکارلت رو نداده. وکیل اسکارلت رفته علاوه قانونی اقدام کرده. بیانیه دیزنی اینه که کووید بوده و پندمیک بوده، وسط پندمیک اسکارلت داره شلوغ میکنه، پولش رو میخواد، به پندمیک اهمیت نمیده. این جدی جوابیه دیزنی به اسکارلت بوده. الان تو دعوای دادگاهی هم با هم میتونیم دیگه مطمئن باشیم اسکارلت رو تو لباس بلک ویدو دیگه نمیبینیم، نه تنها اون، بلکه تو هیچ فیلمی که زیر مجموعه دیزنی باشه دیگه بازی نمیکنه. راستی تور توی صحنه با یه دونه تیر هاکای میمیره؟ فکر نکنم. اپیزود خوبیه، تعلیق داره، ولی آخرش ریخ برام، یعنی ریویل اون ویلنه برام ریزوند این اپیزودو. این مایکل داگلاس پیرمرد واسه لجبازی با نیک فیوری افتاده به کشتن ایلیست ترین سوپر هیروها؟ چرا؟ من کلن داستان انتمن و هوب برای من فن زیاد شیمی نداره، نمیتونم میکسش کنم با سوپر هیرو ایلیستر مثل لوکی و بقیه. ولی اسم این سریال واتیفه، یعنی هر چیزی امکان داره و میتونم با این قضیه کنار بیام که مایکل داگلاس رو میخواد تو رو بکشه. با خود بطن قضیه و داستانی که میخواستم بگم مشکل ندارم، ولی جوری که اتفاق افتاد و باهاش مشکل دارم. به نظرم خیلی میتونستم بهتر اجرا کنم. تو این اپیزود میخواستن یه عالمه کارو تو یه ذره زمان انجام بدن، آخر یه پایان آماتورگونه ای داره که اونقدر بهت نمیچسبه. وقتی میخوای داستان کاراگاهی بهم بگی، یکم در طول اپیزود بهم کلو بده. یهو اومد گفت هوپ مرده، بابا شاکی، لوکی اومد بجنگید، کاپتانو میاریم، تمام. در کل این قسمت به غیر از آخر و پایان بندیش بهترین قسمتی که تا اینجا واتیف دیدیم. سریال واتیف سریال کامیکی که ارزش دیدن داره، چون تو نسل اول اینجور سریال هستی مثلا چیز دیگه ای ندارم باهاش مقایسش کنم. تو بخش صداگذاری و انیمیشن سریال عالیه، تو بخش داستانی که هنوز دستشون نیومده مشکل زمان دارن، داستانی که انتخاب میکنن نسبت به اون زمانی که دارن زیادیه، اما کارایی که میتونن با این سریال بکنن، احتمالاتی که میتونی تو این سریال ببینی، چیزیه که باعث میشه هر هفته من بشینم پاش. اگه طرفدار کامیک، مخصوصا کامیکای مارول هستید، این سریال رو باید ببینید. اگه از این ویدیو خوشتون اومده این ور اونور شیرش کنید که دوستاتون هم ببینن. لایک کردن و سابسکرایب کردن چنل یادتون نره. تا بعد، سلام.